جابجایی و اینا ممکنه آسیب بگیره به کار، بعد نتونی میره چیزی نداشتن که جایگزینش کنن، یه ذره باعث شد وگرنه این فشار قرار بیشتر حس بشه توی اون تابلو. چون من برام خیلی جالبه اون شد اول این که اومدن از کنوز نقاشی رو تحصیل انجام کار اولیه بعد میشه دومیه خودتون بعدش اینه بعدش اسم این رو نه اون که تو زرم خودتون رو میشه صدا اگه نداره بعد این دقیقا همونه که برگشته رها شده تعبیر تابلو هم که به ترتیبیه در نهایت اون تابلو میشه که خود دختر داستان خودش پروانه شده دیگه رها و آزاد شده. بله خیلی کارتون زیباست. خیلی ممنون متشکرم آره. بعد تازه چی ها گذاشتم خوبه؟ همه که یه داداش زیاد داشتم علی هم اونجا بود رسمی